مورد بعدی بحث ضربان دام هست. ضربان دام اهمیت خیلی زیادی داره. دوستان در ارزیابی سلامت دام ضربان دام رو مورد بررسی قرار بدن. سلام، امروز میخوام در مورد نشانه‌های سلامت دام نکاتی رو خدمت شما عزیزان ارائه کنم. همونطور که میدونید بیماری در حالت کلی یعنی مشکلی که برای دام ایجاد میشه و در حالت کلی یعنی انحراف از حالت طبیعی و انحراف از حالت سلامت دام. اما این انحراف‌ها و در واقع مشکلاتی که برای دام به وجود میاد در قالب چند تا عامل و عنصر به وجود میاد که اینها رو خدمت دوستان عرض میکنم. یکی از اینها کمبودها هستند، کمبودهای مواد غذایی. عامل دوم صدمات فیزیکی هستند که ایجاد بیماری میکنند. عامل سوم عفونت‌ها هستند که اینها هم بیماری رو در دام به وجود میارن. عامل چهارم ژنتیک هست، ممکن است از نظر ژنتیکی دام دچار بیماری بشه. عامل پنجم مسمومیت‌ها هستند که در دام ایجاد بیماری میکنن. عامل ششم استرس‌ها هستند. استرس‌ها نیز عامل بیماری هستند و بیماری‌های عصبی و تنش‌های عصبی رو در دام به وجود میارن. و عامل هفتم رو میتونیم انگل‌های خارجی و داخلی دام رو نام ببریم که اینها هم موجب بیماری و اون حالت غیر طبیعی در دام میشن. اما چیزی که خیلی مهمه، دامدار ما، کسانی که فارم رو ایجاد کردن و مدیریت فارم رو بر عهده دارن، اینا میتونن از طریق بالینی و مشاهده کردن وضعیت دام سلامت دام رو مورد ارزیابی قرار بدن. اما ما از چه طریقی و از چه روشی سلامت دام خودمون رو مورد ارزیابی قرار بدیم و بفهمیم که داممون دچار مشکل شده یا نه؟ چند نکته رو به صورت تیتروار خدمت دوستان عزیز عرض میکنم. مورد اول تغذیه دام هست. تغذیه دامتون رو حتما جدی بگیرید. هر گونه انحراف از تغذیه و تغذیه سالم و تغذیه درست ممکنه ایجاد بیماری کنه. البته دام هایی که به هر نحو ممکن چاق هستن اینها الزاماً بیمار نیستن، یا اونهایی که لاغر هستن و اونها هم الزاماً بیمار نیستن. بادی کاندیشن اسکور رو حتما در فارم خودتون و در گاوداری های خودتون حتما رعایت کنید. نمره بدنی و وضعیت بدنی رو در داخل فارمتون به صورت بالینی چک کنید که از این طریق میتونید آثار سلامت دامتون رو هم مورد ارزیابی قرار بدید. عامل دوم بحث گوش‌ها و چشم‌های گاو هستند. اینها رو همیشه از نزدیک بررسی کنید. میبینید که ریزشی از چشم دام هست یا گوش‌هاشون آویزان هست. در این حالات شما پی میبرید که مشکلاتی برای دام به وجود اومد، چه به لحاظ عناصر معدنی یا ویتامین ها. میتونید اینها رو بررسی کنید و دنبال علل و علت‌های این بگردید و رفع علت رو هم بکنید. اینها دیگر نیازی به در واقع حضور دامپزشک در فارمتون نیست. میتونید هزینه‌های خودتون رو از این طریق کاهش بدید و فارم خودتون رو و سلامت فارم خودتون رو تأمین کنید. مورد سوم پوست هست. دوستان ببینید پوست دام پوست شادابی است. دام هایی که سالم هستن پوست شادابی دارن. دام هایی که دچار مشکل هستن پوست های خشک، ریزش ناحیه پوست، و اونایی که در واقع بیمار هستن یا دچار اسهال هستن، وقتی که پوستشون رو به طرف بیرون میکشید و ول میکنید، اینها چند مدت و 1-2 دقیقه طول میکشه که پوستشون به حالت اولیه برگرده. ولی در دام‌های سالم خیلی راحت وقتی پوست دام رو شما به بیرون میکشید و ول میکنید، خیلی سریعتر این پوست به حالت طبیعی برمیگرده. این هم یک حالت و علامتی است که عزیزان دامدارمون و مدیریت فارممون میتونه از این طریق ارزیابی دام خودش رو داشته باشه. مورد سوم بحث هضم و نشخوار هست. دوستان ببینید ما بیماری‌های متابولیکی خیلی زیادی داریم و بیماری‌های غیر متابولیکی خیلی زیادی هم داریم. در مورد هضم در ویدیوهای بعدی صحبت‌های بسیاری خواهیم کرد، ولی چیزی که خیلی مهم هست دفع در واقع مدفوع دام هست. دام‌ها در روز معمولاً 12 تا 18 بار
مدفوع دارن، مدفوع خودشون رو دفع میکنن. شما باید بررسی کنید ببینید این مدفوع بوی زننده و بوی بدی نداشته باشه. اگر چنین اتفاقی بیفته حتما دامتون دچار مشکل هست. سلامت دام خودتون رو باید مورد ارزیابی قرار بدید. در 12 تا 18 بار دفعی که دام ها انجام میدن حدود 20 تا 40 کیلوگرم مدفوع خارج میکنن که اینا هم مورد بررسی باید قرار بگیره و سریعا جمع بشه که بعداً ما دچار بیماری‌های انگلی نشیم. مورد بعدی در رابطه با تنفس دام هست. تنفس دام رو دوستان عزیز جدی بگیرن. یک نوع ارزیابی از ظاهر دام هست. میتونید پشت دست خودتون رو به بینی دام نزدیک کنید و تنفس دام رو مورد بررسی قرار بدید. اگر دام ها بیمار باشن، تنفس بیشتری میکنن، تب بیشتری دارن، کسل هستن، خسته هستن، این رو میتونید ارزیابی کنید. دام هایی که در واقع سالم هستن، تنفسی بین 10 تا 30 بار دارند و اینها در گوسفند بین 10 تا 20 بار هست. مورد بعدی بحث ضربان دام هست. ضربان دام اهمیت خیلی زیادی داره. دوستان در ارزیابی سلامت دام ضربان دام رو مورد بررسی قرار بدن. شما میتونید ضربان دام خودتون رو از رگ گردن دام یا رگ وداز هم میتونید اندازه‌گیری کنید و دستتون رو بذارید و ضربان رو اندازه‌گیری کنید. در دام ها، در گاو ها معمولاً ضربان بین 60 تا 70 هست، ولی در گوسفند این ضربان بین 60 تا 90 هست. این رو حتما میتونید مورد ارزیابی قرار بدید و این مال دام های سالم هست. اگر دیدید که مشکلی هست یا ضربان دام بالاست، میتونید پی به عفونت‌ها و بیماری‌های دیگری که در بدن دام هست پی ببرید و موارد مشکوک رو پیگیری کنید. مورد بعدی بحث تب در دام هست. بالا رفتن تب در دام رو میتونید مورد ارزیابی قرار بدید. دام‌های سالم معمولاً بین 38.5 تا 39.5 درجه سانتیگراد تبشون هست. تب رو میتونید از طریق رکتوم یا از طریق مقعد دام مورد اندازه‌گیری قرار بدید. اگر دیدید میزان تب دام بالا میره، این رو حتما بهش مشکوک باشید و از این طریق میتونید وضعیت دام خودتون رو مورد ارزیابی قرار بدید. تمامی این مواردی که خدمت شما دوستان عزیز بیان شد، اینها همه به صورت بالینی هستن. خود دامدار میتونه قشنگ در بین فارم خودش یه دوری بزنه و یک چرخی بزنه. تمامی مواردی که خدمتتون عرض شد اینها رو مورد ارزیابی قرار بده، اندازه‌گیری کنه، نشخوار رو مورد ارزیابی قرار بده. دام ها معمولا 6 تا 8 ساعت نشخوار دارن، اینها رو دورادور مورد اندازه‌گیری قرار بده و تمامی موارد بالینی و ظاهری رو خودش به صورت عینی و به صورت نزدیک و چشمی اینها رو اندازه‌گیری کنه. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری داشتید برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به نظراتتون پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.